رحیم، من بهت زنگ زدم که خبر بدم جانان چی گفته؟ یه دقیقه به حرفام گوش کن. اول درست به حرفام گوش کن بعد. خیلی خوب، بگو داشتی میگفتی. جانان چی گفته؟ خب راستش جانان گفت که صاحبخونه‌اش از خونه بیرونش کرده. جانانم با برادرزاده‌ای کوچیکش از اون خونه رفته بیرون و جایی هم برای موندن نداشته بنده خدا. آخه چطور تونسته بیرونش کنه؟ شاید به خاطر اینکه اجاره‌شو نداده دیگه. چرا گذاشتی بره؟ باید جلوشو میگرفتی. خب میبردیش خونه خودت. خیلی تلاش کردم، یه ساعت التماس کردم که بیاد پیش خودم، بیاد خونم، اما میدونی که اون خیلی لجبازه. از اون روز منو دشمن خودش میدونه. تو الان کجایی؟ خونم دیگه. انتظار داری کجا باشم؟ دارم میام خونتون. باید الان با هم بریم دنبال جانان بگردیم. جانان تویی که باید تصمیم بگیری. ببین میخوام پیشمون بمونی، اما مشکل اینه که این بچه باهاته. قبلا در موردش بهت گفتم. تو به اندازه کافی عاقلی. نمیتونم الان ازت بخوام بری چون مهمون مایی. रूह में लगे हैं कांटे, आँख में अंधेरे, मेरे हाथ ही ना आए, ख्वाब थे जो मेरे, पास पास रह कर तन्हाई, पूछती है मिली क्यों ये जुदाई, रोक रोक जिन्हें अपनी सुनाई, क्या करेंगे इन्हें समझ ना आई। इश्क آره رسیدم. زود بیا بیرون، عجله کن. زود بیا پایین.